با اپلیکیشنی که امروز میخوام بهتون معرفی کنم میتونید به هر زبانی که میخواید صحبت کنید و همزمان صحبتاتون رو ترجمه کنید. این اپلیکیشن میتونه مترجم شخصی شما توی مسافرتاتون باشه و خیلی کمکتون کنه. درود دوستان، خوش اومدید به یک زبان. من بهزاد همتی هستم. اپلیکیشنی که میخوام بهتون معرفی کنم اسمش هست Talking Translator که این لینک گوگل پلی و اپ استورش رو براتون توی دیسکریپشن قرار میدم. میتونید نصبش کنید. خیلی اپلیکیشن خوبیه. همزمان شما میتونید با یک شخص صحبت کنید. ببینید الان من این اپلیکیشن رو باز کردم و سعی داره میکنه که صحبت‌های من رو بفهمه. وقتی که اپلیکیشن رو باز میکنید خیلی ظاهر ساده‌ای داره. این اپلیکیشن چون رایگانه تبلیغ هم براتون میاره، اینو دقت بکنید. اینجا برای من دو تا زبون داره که من پرژن و انگلیسی رو انتخاب کردم که اگر این گزینه وسط رو بزنید سویچ میکنه، یعنی زبانی که سمت منه پرژن میشه و زبانی که سمت طرف مقابل هست انگلیسی میشه و با فشردن گزینه میکروفون هم من میتونم صحبت کنم. حالا من میخوام ازش بپرسم که چطور میتونم یک مرکز خرید پیدا بکنم. ببینیم به چه شکلی این کار رو انجام میده برای من. سلام، چطور میتونم مرکز خرید پیدا بکنم؟ Hello, how can I find a shopping center? به قشنگی صحبت‌های من رو فهمید، ترجمه کرد و همزمان گفت. خودش اتوماتیک این رو پلی میکنه. خیلی این جالبه و میتونید حالا زبان‌های دیگه رو انتخاب کنید. اینجا من وقتی که روی گزینه انگلیسی بزنم ببینید زبان‌هایی که ساپورت میکنه: کره‌ای، ژاپنی، چینی، روسی، تایلندی، عربی. تقریبا همه زبان‌های دنیا رو داره ساپورت میکنه. زبان فارسی ما هم، زبان شیرین فارسی ما هم ساپورت میکنه و میتونید به هر زبانی که میخواید صحبت کنید. مثلا من الان فرض مثال زبان کره‌ای یا ژاپنی رو من انتخاب میکنم. ببینید こんにちは。ショッピングセンターはどうやって探せばいいですか？ صحبت من رو ترجمه کرد به ژاپنی. یا حالا اگه بخواید یک وایس دیگه بگید، مثلا بپرسید، مثلا من الان میخوام بپرسم که خیابان اصلی کجاست. ببینیم چطوری این کار رو میکنه. سلام، لطفا میشه بگید که خیابان اصلی کجاست؟ メインストリートはどこにあるのか教えていただけますか？ خیلی عالی این کار رو کرد. بعد اون وقت مثلا اگه فرد مقابلتون مثلا ژاپنی باشه روی گزینه میکروفون بزنید، صحبت اون رو ضبط میکنه و به فارسی برای شما ترجمه میکنه. اینش هم خیلی جالبه که یعنی در اصل شما دیگه نیازی به مترجم ندارید و خیلی اپلیکیشن خوبیه. زبان‌های دیگه هم میتونید حالا انتخاب کنید. خودتون میتونید مثلا زبان تایلندی الان من انتخاب คุ کردم. ณบอกฉันได้ไหมว่าถนนสายหลักอยู่ที่ไหน به هر زبانی که بخواید صحبتتون رو ترجمه میکنه. حالا اگر بخواید میتونید اینجا روی گزینه بزنید، روی گزینه‌ای که متنش هست و به صورت تایپی شما اون سوالتون رو بپرسید. چیزی رو که میخواید مثلا بپرسید رو به صورت تایپی انجام میدید. اگر بخواید که سوالی همیشه بمونه، سیو بمونه، این گزینه ستاره رو میزنید و سوالتون و คุณ صحبتتون บอกฉันได้ไหม میمونه. ว่าถนนสาย این ห به ลักอยู่ صورت ที่ไหน اتوماتیک خودش میگه و این میتونید به صورت تایپی این کار رو انجام بدید. یه گزینه این بغل رو هم اگه بزنید وارد بخش منوش میشه که چیز خاصی نداره. اینجا گزینه پرمیوم آپگرید رو داره که میتونید به صورت پولی ازش استفاده کنید که دیگه تبلیغ هم بهتون نشون نده. گزینه Conversation Favorite Keyboard Setting چیز خاصی نداره. سیتینگش هم میتونید تمش رو تغییر بدید، رنگ تمش رو. یه سری مثلا اتوماتیک این برای شما ترجمه بکنه یا نه، اگه سوالی میپرسید اتوماتیک صداتون رو ضبط بکنه یا نه. چیزای خاصی نداره و میتونید اون کانورسیشنتون رو از این بخش به قول معروف پاک بکنید. و ببینید اینجا practice conversation every day داره که میتونید برای یادگیری زبان، مثلا زبان انگلیسی، ازش استفاده کنید. مثلا به عنوان مثال شما ببینید، بذارید من اینو بزنم اینجا، مثلا این فلایت میزنم در پرواز، یک مکالمه ای رو برای من میاره
که میتونم این رو پلی بکنم و گوش بدم و همزمان یاد بگیرم. به یک زبان مثلا انگلیسی یا زبان مبدأتون هم میتونید فارسی میذارید. من اینجا پلی آل رو اگر بزنم، Discúlpeme, necesito pasar. ببینید این رو به ¿Dónde está زبان، mi asiento? بذارید من پازش ¿Dónde está بکنم، mi asiento? این رو به زبان یک زبان دیگه، الان مثلا زبان اسپانیایی یا زبان دیگه‌ای میتونه ترجمه بکنه زبان انگلیسی رو. شما میتونید این رو به فارسی هم تغییرش بدید. این بالا، بخش بالا، گزینه ان و ان یعنی انگلیسی و اس یعنی اسپانیش، این رو میتونید تغییر بدید به زبانهایی که اینجا داره. متاسفانه اینجا زبان فارسی رو ساپورت نمیکنه این بخشش، یعنی زبان فارسی رو نداره. اما برای کسی که مثلا میخواد یک زبان دیگر رو یاد بگیره و بیسش زبان انگلیسی باشه خوبه. میتونید مثلا شما، من میخوام زبان اسپانیش یاد بگیرم و زبان بیسم رو میذارم روی انگلیسی و اسپانیش رو تمرین میکنم باهاش، که نرم افزار اپلیکیشن خیلی خوبیه، خیلی توی مسافرتتون به دردتون میخوره، حتما ازش استفاده بکنید. دوستان من مثل همین اپلیکیشن چند تا دیگه هم معرفی کردم که لینک هاشون رو توی دیسکریپشن براتون قرار میدم، اونا رو هم میتونید نگاه کنید که از بین این اپلیکیشن ها بهترینش رو برای خودتون انتخاب کنید و توی مسافرتاتون ازش استفاده کنید. در آخر هم ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب از ما حمایت کنید و بچه‌ها یادتون باشه که با این اپلیکیشن ها همواره یادگیری زبان انگلیسی یکی از موضوعاتیه که حتما به دردتون میخوره و نباید ازش غافل بشید. همچنین یادتون باشه که هر لغت یا عبارتی که شما یاد میگیرید یک پلیه برای ارتباط با دنیا. موفق باشید.